اون چیزی که شهرهای قدیم رو می ساخته، یعنی در اصل تنه شهرهای قدیم بوده و شهرهای قدیم از اون بال و پر می گرفته، بازار بود. بازار با این وجود که توی نگاه هویتی زیاد بهش اهمیت نمیدن، ولی گمان میکنم که از شاخه‌های اصلی هویت شهری تو شهرهای قدیم و حتی تو شهرهای جدید هم زندگی از بازار نشأت میگیره. از ابتدا بازار بوده، بعد راست بازارها، بعد کوچه ها، محلات، هلوش و شکل جایی که الان ما هستیم یه بازاره، یه راست بازاره. ولی آیه سلیماندوری هم اومد، ولی خدمت شما عرض کنم که اتفاقی که اینجا افتاده، سلام. خدای سلیماندوری صحبت بکنه. اتفاقی که اینجا افتاده اینه که یک هویت روستایی هم به این بازاری که ما الان اینجا هستیم و متصله. یعنی اون چیزایی که ما در سابق و الانم تو حول و حوش مشهد تهیه می‌کردن اتفاق می‌افتاده، مثل پشت، مثل میوه‌جات، مثل خشکبار، مثل علیق، مثل علوفه، تو همین بازارهای خیابان سرخس در اصل هم فروخته می‌شده، هم در جریان بود. یکی از جهاتی که مفصلی که هویت روستایی این شهر به هویت شهریش میرسه، همین خیابان سرخسه که به خاطری که جاده سرخس از اینجا رد می‌شده، اینجا گفتن خیابان سرخس و تا پشت بارم می اومده. آیه سلام. خدمت شما عرض کنم، من الان بگم که قبل از شروع خاطره بخونید. خاطره بخونید. آکنده رحمت کنید. ما رو قبرستون بایستد. از پشت دیوار بهره، از پشت، حالا دقیقا بگیم زل شمالی، بگیم خیابان بهلوان وحدت تا مصلا، قبرستون پشت باره مشهد. مجموعه قبرستونیه که نه مشهدی ها، غیر مشهدی ها توش دفن شدن. اونایی که احیانا خب جنازه ای رو هم کردن می آوردن مشهد، خدمت شما بگوییم که خیلی نظر دفن مشهد برن بعد از دوران صفوی، اما به هر دلیلی جنازه توی مدتی که اومده آسیب دیده، یا فضای داخل شهر امن نیست، یا نمیدونم دیر وقت میرسن، به دلایل مختلف امکان ورود جنازه به شهر پیدا نمیکنه، اینجا دفن شده. اینجا دقیقا قبرستون پشت باره است. تا حدود 35 نزدیک 40 همین قبرستان وجود داشته. قصارخونه داشته. خدمت شما عرض کنم که حالا کنار عرض و قصارخونه و نمیدونم مسائل حالا مورد شوخونه باید بگیم بیاد، قدیمشون مورد شوخونه داشته، نمیدونم قطعه دفن حیوانات داشته، شتر و موتور، اینجا زیاد نهر شتر میشه، استخونه‌اش میشه، و خود قبرستان بزرگ بوده. 1340 یه ماجرایی پیش میاد جالبه، یعنی واقعا توی تاریخ مشهد داستان جالبیه. قطعا همه فرقی تقی‌آباد رفتید و هنرستان صنعتی رو هم دیدید. هنرستان صنعتی 1316 ایجاد میشه دیگه. 1340 اولای 40 ها دانشگاه علوم پزشکی آموزش زمین هنرستان رو میخواد برای کامل کردن بیمارستان شهناز که حالا به عنوان قائم میشناسیمش. برای کامل کردن اون رو حتی معامله انجام میشه و همه کار میشه، در قبالش کل زمین اینجا به هنرستان داده میشه.
یعنی هنرستان جدید توی این محدودی که الان هستیم ایجاد بشه. این کار حالا با همت یه بنده خدا که بازم خدا رحمتش کنه 1 سال 1 ماه الان فوت کرد، آقای مهدی یوسفی صراف، عینک هیمالیا شاید بشناسیدش، که اون زمان مدیر اینجا بوده، مدیر دبیرستان بوده. به همت ایشون مقابلت میکنه و حالا شانسی که میاره نماینده از 4 تورمان میاد مشهد، با اون مذاکره میکنه، از طریق اون به دربار جلوگیری میکنه و یه بخش از اینجا مدرسه میشه و باقیش تبدیل به فضاهای حالا درمانی، اقامتی، تجاری. اینم بگم که نگاه کنید ما درست رو قبرستون وایسادیم، اما این در ظاهر که مسیر سرخت این وسط قبرستون بوده، یعنی قبرستون باز خودش 2 لاین میشده، 2 بخش میشده. یه بخش اون دست که حالا هم به این جلوتر کاربری آموزشی دقیقا میبینید شما بین این کوچه و کوچه بعدیش که به اصطلاح بورس اسباب بافوزی فروشی مشهده، اگه دقت کنید 2 دبیرستان داریم، آموزش پرورش ناحیه 5 رو داریم، یه دونه چی میگن آزمایش سرا میشه، یه اسمی داره من نمیدونم، پژوهش سرا داریم، 3-4 تا اینجوری اون تیکه تو اون باکس داریم که اینا همه از زمینه اونجاست. باکس این بر یه طرفش شده بوستان وحدت که الان تو بوستان وحدت هنوز 1-2 تا از سنگ قبرهای قدیمی وجود داره و بعد باقیش هم که این تیکه هم همون چیزی که حالا من آخر حرفای گیویچی رو رسیدم، بحث به اصطلاح تجارت روستایی. یه در نظر بگیرید که اینجا خارج شهره، پشت سرش 2 تا با فاصله تقریبا 2 کیلومتر 2 تا قلعه خیلی بزرگ، قلعه ساختمان و قلعه خیابانه که زمینهای کشاورزی بسیاری داره و محصولات اونها منتقل میشه به این بر شهر برای فروش و بهترین راسته هم همین راسته است که راسته جدید اومده، قیمتا کمه، دسترسی خود اونها عالیه بهش و اینجا تبدیل میشه به بازار محصولات روستایی که الان پشت سرتون نمونهشو دارید میبینید دیگه. همین کوت چی میگن دانه زردآلویی که این جلوتون هست، این یا حالا جلوتر روغنگیری که بعد از اینجا داریم، این هم بخش دومش و ادامه همین فضا رو شما بگیرید. ایجاد خدمت شما عرض کنم اولین میدان بار مشهد، میدان بار رضوی، اول اصطلاح مسیر شهید رجایی. این میدان بار از میدان بار نادری که 4 راه میدان بار قدیمی تره، اون دیرتر وجود میاد و زودتر از بین میره. این هنوز برای کار ضعیفتر و کارش ادامه میده. این کلیت اینجایی که الان هستیم یک فضای دقت کنید کاروانسرایی داره، اما نه کاروانسرا به اون معنای سرایی که به اصطلاح شب مونده شطور و بار و اینا باشه. این کاروانسرای موقت بیشتر بودیم حالت علافیوار داره که به اصطلاح تاجر یا اون تاجر روستایی یا اون خود کشاورز جنسش اینجا تحویل میاده، هرچی بوده من مایتاش رو اعلام که من اینا رو میخوام، میرفت زیارتش رو میکرد و اونا برزوش برمیگشته مایتاش رو میگرفت و یا علی میرفت روستاش. شد دیگه ما داریم تو زمانی حرف میزنیم که فاصله اینجا با قلعه ساختمون 1 شب خواب نیست، 2 ساعت 3 ساعت مسیره، چون اتوبوسای حالا تو این مسیر اتوبوسای دماغ بزرگ میامه و من تو ذهنم هست، یعنی من تو سن سال من باشم تو ذهنشون هست، اتوبوسای بنز دماغ بزرگی بود و یکی از اولین خطای حاشیه مشهد هم میامه بود و سرخس. اینجا چون نسبت به باقیه خروجی‌های نزدیک شهر بیشتر رفت آمد داشت، تو این خط بیشتر ماشین‌های اتوبوسی رو انداخت کرد. اولین هاش تو این خط بود، اونا راحت 2 ساعته برمیگشت به قلعه ساختمون، قلعه خیابون یا نمیدونم آبروان و اتوبوس‌های دیگه که تو این مسیر قرار داشته. ببخشید پرگویی کردم. بریم روغنگیری رو بریم.
زیاده تو جانبشن میگن اگه میره بیرون یک توضیح 5 دقیقه‌ای بده. جان چه توبولیه. یا تا وقت خودتون یک مقدمی بگید. فرزند آقا این الان روغنگیری؟ آره این روغنگیری سنتیه، چون الان دستگاه جدید اومده و البته چون با حرارت میگیرن روغناش کیفیت نداره. این دستگاه از قدیم بوده معروف به دستگاه عصاری با چوبه، یک چوب مثل هونگ و دسته هونگ که بار رو میریزن توش، حالا میتونه کنجد باشه، پسته باشه، بادام باشه، همه این روغنایی که اینجا میشه. این بر اثر مالش و فشاری که میاره روغنش در میاد. همین توفالش هم بعد میذارن زیر پرس که اگه تو توفالش هم روغنی مونده باشه با پرسای هیدرولیک در میاد. این شو حاج آقای هم ما نسل 4م، حاج آقا نسل 3مه که شغلشون شغل پدرشونه. حالا خودشان میان توضیح فرزند حاج آقای؟ سلام. گوشاشون سنگینه. سلام. سلام. همه با هم بگیم سلام. سلام. خب حالا چی بخیر بپرسه بگن تا ببینم. میگن در مورد این شغل یک توضیح بده. این شغل یکی از شغل‌های قدیمیه چون زمان گذشته نه برق بوده، نه نفت بوده، نه بنزین بوده، با همین روغن نگرفتن چراغ روشن میکردن و استفاده میکردن از همین روغن. که مال زمان با همین روغن غذا مخوردن، درست میکردن، مواد غذاییشان هم یکی از همین روغن ها بوده. در حال حاضر از میشود که برای کشف کردن و آزمایشگاه ها جواب دادن برای رو گیاهی ها مرتب استفاده میکنن. این روغن های بادام، از بادام تلخ و شیرین، کنجد، آفتابگردون، همین دانه های روغنی به ما روغنشی میگیره. این روغن هایی که ساختنیه که میگه آردان ماردان و چیک و چیک، اینا ساخته عطارایه این روغن ما میگیره. دستگاه که داره کار میکنه که اینجا نگاه کردن، این دستگاه ها رو از زمان های دیر وقت درست کردن که به همین وسیله روغن میگرفته. حدود تو مشهد که همین یکیه، جاهای دیگه هم گمان نکنم باشه، شاید تو مشهد تو ایران جای دیگه هم باشه، اما فعلا تو مشهد همین یک دستگاهه. با این دستگاه این بادام مریضین داخلش عرض میشه، این چرخ میکنه، نرمش میکنه و کاری سرش در میاریم که به روغن میشینه. وقتی به روغن نشست همینجا دور میزنه، این فشار میده روغناش تا حد امکان ما میگیریم بدن دست مشتری. دست شما در نکنه. دیگه فرمایش دیگه ایداره. پدر شما هم همین کارشون روغنگیری بوده؟ میگن شغل پدرتان هم همین بوده؟ شغل پدر بزرگ ما هم همین بوده. در زمان قدیم همینجور که حموم بوده برای انسان لازم بوده، این کارم لازم بوده، چون اگه روغن نبود میشه چراغ روشن نمیکرده. اگه چراغ روشن نمیکردن موقع از آفتاب که غروب کرد بگیرن بخوابه. اینه عرض میشه که با همین کار که درست میکردن، از کنجواره هاش توفانه هاش به گاب بدادن، به گوسفند بدادن، به مرغ بدادن، حالا به طور دیگه همونا رو غذای حیواناته توفانه هاشه. عرض میشه که یکی مکانتون همینجا بوده؟ میگن همینجا بوده از قدیم؟ یعنی پدر از قدیم همینجا بوده؟ عرض میشه در قبل از زمان قاجار پدر ما از یزد آمده نشد، پدر بزرگ ما هم همین کارو کردن. قدیما چون این دستگاه حالا با برق کار میکنه، قدیما با گاو کار میکرده. هرکی از این نداشته گاو هم داشته که هم کارشو بکنه هم شیرش استفاده کنه، هم بکره کشاورزیش هم استفاده بکنه. معمولا تو شهر که بوده تو
روستاهای کوچیک و بزرگم بوده، چون هم از شیرش استفاده میکردن، هم از گاوش استفاده میکردن، هم با همون گاو زمین ها رو شخم میکردن عوض تراکتور. حالا کشت و زرد داشتن. در زمان قدیم قبل از زمان قاجار پدر ما از یزد آمدن اشهر، از می شود که از پدر بزرگ ما که روغنگر بوده، پدر ما هم همین کاره آمدن اشهر و حالی هم دست ما هم که انقریبه نه خداحافظی کنیم از مخلوقات خدا، از دست سر کار ما باید شاهی اینا بکنن کردن، نکنن کار پرزحمتیه دیگه. به قول او روزنامه‌نگار که نوشته بود دیگه میراثی اینطوری از بین بره دیگه، میراث فرهنگی. متولد چی سالی اینا جا؟ ما از حضرت نوح که عمرم کمتره مثلا تو شناسنامه های قدیمه مثل شناسنامه های حالا دقیقی نبوده که بنویسن کدوم بیمارستان ماماشی بوده چه ساعت زایده تا بدن، اینجوری هم نبوده. مثلا اونجا میگفته شناسنامه براش بنویشه. یک وقت مگفتم فاطمه شد، داشت یک فاطمه داد، یکی جعفر زید برعکس نوشته تو شناسنامه نوشته 1315 شناسنامه ما 1015 1315 محلتون همینجا بوده آجا؟ اینجا نه، تو مشهد بوده. تو مشهد بوده. کجای مشهد؟ اینجا نبوده. نه همین اطراف منظورم. یا همین اطراف بوده یا نه؟ نه همین تو کوچه ساربونا. تو کوچه ساربونا پایین خیابون خانه ما اونجا بوده. از اونجا بیام دکون ما هم سر پنجراه بوده، چون در مسیر واقع شده خراب شده، آمدیم یک سر 50 متر پایین تر. بفرمایید که چون این رو در مورد زیاد صحبت نمیکنه، این راسته میرسه به قهوه‌خانه عرب. آره بلند این راسته میرسه به قهوه‌خانه عرب دیگه، درسته؟ دیگه قهوه‌خانه عرب پایینه. آره اینا کشاورزی بود که همینجا ها خشخاش میکاشن، عرق میکاشن که خشخاشاش ما بقیم چغندر میکاشن. اما حدود سال 35 32 33 این زمین ها رو تحت ساختمون دادن برای ساختمون سازی و از اون زمان از سال 44 ما اینجا ساختیم که اینجا مستقر. خدمت شما عرض کنم که آجا این قهوه‌خانه عرب به چه دلیل میگفتن قهوه‌خانه عرب؟ بود به نام عرب، محمد عرب، احمد عرب و عرب مشهور بود. او اول کسایی بود که همینجا ساخت یک قهوه‌خانه درست کرده بود. دیگه آدمای بیکار برفتن تو قهوه‌خانه. آدرس کجا؟ قهوه‌خانه عرب. آدرس کجا؟ قهوه‌خانه عرب به روی شاهراه مونده که حالا دیگه کم کم داره محو نشه. او زمانی که ایجاد کرده بود اطراف مسکونی بود یا نه همین زمین زراعی بود؟ میگن اطرافش مسکونی بود یا زراعی بود؟ اینا همه بیابون بود. از همین جایی که الان چیزه یک جشن خیلی بزرگ هست، همین پاساژ کی میگن؟ پاساژ عباس قلی خان. ها؟ عباس قلی خان. بازار عباس قلی خان. از اونجا به این دیگه همه بیابون بود. فقط این مدرسه عبداللهیان یک زمین 4 هکتار بود مال عبداللهیان، وقت که اینجا عوارض میگرفتن، مالیات میگرفتن. یک در اینجا داشت که الان پخه، یک در هم او خیابون مصلا داشت که او رو الان به صورت دکون در آورده. همین رو مرد تو میدون ادام و دور مزد نعمت و اینجا حدود 4 هکتار بود. 4 هکتار بود. این جلوشه برای که رفت آمده از داخل بشه، جلوش یک چاله کنده بوده، حدود 2 متر عرضش بود و 2 متر چاله بود، گود بود که دیگه گاری و الاغ و اسب و شدار و اینا که مخواستن رفت آمد بکنن نمیشه. حتما باید برن ایشو که برفتن مخواست از او که بخواین در برن، مثل که حالا پارکینگ وقتی بخوای در بری چیز حق پارکینگ میگیریدن، اونجا عوارض که میگیریدن از در مرفتن تو میدون ادارت فعلی، از اونجا مرفتن توشه. این بنده خدای زمین خریده بود برای کارخانه، صاحب پیدا رفته بود برش، صاحب پیدا رفته بود شهرداری سیوا، دارایی سیوا
از او هم وقت کرده به آموزش پرورش. اما زمینی که داده 4 هکتار 8 تا 9 تا مدرسه و کارهای فرهنگی درست کرده. هنوز هم هر کدام 5000 متره. بزرگه. خدا رحمتش کنه. بزرگه. بچه شما سوال اگه دارید اگر حاج آقا ممنونم. سلامتی خیلی انشاءالله. لذت بردم از شما سوالات سرپرست شما. اینایه، نه جا راهنمای اینایه، میرزا بیلمیس مترجم اینایه. خادمشان خدا. خب حرف شما را از ما بهتر میخرن مشکل. بگو بعضی خانم ها که سراشان وایه صورتشانه بپوشن، موهاشانه بکنن تیزشان رو شنیدن آجان برو با امید خدا. تکبیر. بله با امید خدا. با امید خدا. ببخشید اکرم یکی از امتش فارس بود، عرب نبود، سلمان. ایرانی بود. چی بود؟ سلمان ها؟ سلمان. سلمان یزد فاضلی. ماشاءالله ماشاءالله برو ماشاءالله. با آجا امید یک دستی هم براتون بزنم آره. خدا حفظتون کنه. خدا حفظتون کنه. خدا حفظتون کنه. شما خدا قوت کنه. خیلی ممنون. مرسی. اعتماد خدا خوشحال بشن همتون یه توضیح درباره این میشه بدی؟ چجوری کار میکنه؟ روغنش از کجا میاد؟
داریم؟ بگید جنس ها متوسط دیگه. آقا میگم از چی هست و از کجا داره میاد؟ اینو بگیم به ما. دیگه مغز بادوم خارجی داریم که از آمریکا میاد، بادوم ایرانی داریم که مثلا از تربت جام تربت ایدری میاد، مغز بادوم داریم از افغانستان میاد. همه میدونیم نبتای گردو افغانستان هم داریم؟ نه نداریم، نمیاد. یه مرور دیگه میکنید که مثلا مثل آفتابگردون آفتابگردون از این قلعه مشهد میاد، از این مشهده، ولی تربت ایدری میاد، فریمون میاد، از این بیشتر. فامیل شریف خودتون چیه؟ ایدری بچه مشهدی؟ نه بچه افغان. بچه افغانستان. چند وقت اینجایی؟ با 30 سال. 30 سال. بله. شما چلغوز هم از اون سمت میارین؟ چلغوز هم از افغانستان. الان دارین؟ نه نداریم، تمام. اوضاع چجوریه الان بعد از طالبان؟ خوبه، بد نیست. میاد این طرف هنوز؟ آره میام. کیلو چنده؟ بله؟ کیلو چنده؟ کیلو 1.20. گیردوش نمیاد الان، واسه کرایه‌شو گیرونه. خوشگوار. بله. او علافی که اینا میگن؟ نه علافی فرق میکنه. فرق میکنه. چیه او علافی؟ او علافی گندم، برنج، روغن، به اون میگم علافی. یه واسطه میشن، این تاجرای کل بله. واسطه میشن، محصولات من دست اینا بعد میفروشن. بله بله. ممنون آقای ایدری. قربان شما. از هزاره هایی؟ جان نه هزاره. کجایی؟ قراتی؟ بله. خراسانی. انشاءالله موفق. یعنی زاده خود هرات هم هست. خدا حفظتون. از ساداتی؟ از ساداتی؟ نه از ساداتی. ایران